سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزان، امروز در این نواری کوتاه حقق باز سه مسئله کوتاهی را درباره ماه رمضان برای شما روشن خواهم کرد. برای اینکه زیادی خواهرها در این مسئله از من پرسیدن، یکی درباره نیت کردن در روزه، دیگری درباره دعای افطار و دیگری درباره خواندن تراویح زنها که چه خیلی باید خوانند. اولا درباره نیت روزه. بسیاری ها میگویند من الان خواب کردم، یکی از خواب بیدار شدم که اذان بامداد رو دوران صدا میزنند و آیا من روزه ام رو نیت نکردم چیکار کنم؟ و اینجا در نزد تمام علما بدون استثنا، وقتی شما از شام گفتید من فردا روزه میدارم، این الکی نیت است و شما اگر به سحرخوری نخیزید هم روزه شما 100% درست است. و سحرخوری کردن در ما پیامبر صلی الله علیه و سلم البته تسحروا فإن فی السحور برکه گفتگی هستند، شما سحرخوری کنید، در سحرخوری برکت هست، اما سحرخوری فرض نیست یا از ارکان روزه‌داری نیست. یکی شما سحرخوری کرده نتوانستید هم روزه شما درست است و از همین شب که گفتید من پگاه روزه میدارم، الکی این نیتی روزه حساب می شود. برای همین مخصوص نیت کردم روزه گیرم از صبح تا شام، این گونه نیت در شریعت وجود ندارد و پیامبر صلی الله علیه و سلم در یگان کار نیت لفظی که با دهان همین گپ را میگویی برای نیت یاد ندادند، چون مکان نیت این قلب است. برای همین در مسئله نیت کردن که چگونه نیت میکنیم، اولا باید بدانیم که ما با قلبمون همین که گفتیم، یا چی میگیم با درونمون همین که گفتیم من فردا روزه میگیرم، این نیت است. من پگاهی روز حتی به سحرخوری خیزید هم در وقت دهان بستن یک چیز مخصوص رو، یک دعای مخصوصی که نویت ان اصوم با زبان عربی گویا که من نیت میکنم که روزه دارم، این گونه نیت وجود ندارد. نیت مکانش دل است و شما در روزه میتوانید فقط بگویید که من فردا روزه دار هستم، یا دیگر بدونیم که یک ماه پیش از رمضان، یک روز پیش از رمضان الکی همه میگیم که انشالله این ماه رو من روزه دار هستم، که این نیت برای شما کافی است. پس در مسئله نیت اینقدر به خود سخت نگیرید که من سحر خوابم برده ماند و نیت نکردم. همون نیتی پیشترتون برای شما کافی است، چون نیت مکانش قلب است و پروردگار از قلب ها آگاه است. دوم دعا برای روزه گشادن. البته میدانیم که اجابت است دعاها در وقت روزه گشایی. در حق هم دیگر دعا کنید که در این باره با صحبت خواهم کرد. اما دعای مخصوصی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در وقت افطار یا دهان گشایی میگفتند. در ما دو حدیث است در ابو داوود که یکی صحیح تر است، که پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی افطار میکردند میگفتند ذهب ظمأ و ابتلعت العروق و ثبت الاجر ان شاء الله. ذهب ظمأ یعنی تشنگی ها رفت، و ابتلعت العروق و عرق ها خشک شدن، جفیدن، و ثبت الاجر ان شاء الله و اجر ان شاء الله که ثابت شد. این دعا رو میگفتن. در حدیث دیگر پیامبر میگفتن اللهم لك صمت و علی رزقک افطرت. پروردگار من برای تو روزه داشتم و با رزق تو روزه ام رو دارم میکشایم یا افطار میکنم. از هر دو این دعا کدامش رو گفتید ثواب میگیرید. یکی نگفتید و عادی روزتان رو با بسم الله کشادید هم باکی نیست، اما سنت است و خیلی ثواب دارد که پیروی پیامبر صلی الله علیه و سلم رو کنیم و این دعا رو در وقت افطار بخوانیم. یا ذهب ظمأ و ابتلت العروق و ثبت الاجر ان شاء الله، یا اینکه اللهم لك صمت و علی رزقک افطرت. و درباره تراویح خواندن زنها، خواهران عزیز، نماز تراویح چی برای مرد چی برای زن این سنت است، سنتی مؤکد است. پیامبر همیشه میخواندن. اوره چند روز اول رو در جماعت خواندن، بقیه رو تنها خواندن که مبادا مردم برای خود فرض نکنن که درباره تراویح 8 رکعت است یا 20 رکعت. من در همین کانال چی دارم، یک نواری کوتاه دارم که میتوانید در موضوعهای رمضانی آن را پیداش کنید. و زنها چی طور میخوانند؟ زنها عیناً مثل مردها میخوانند. شما میتوانید 8 رکعت خوانید، میتوانید 20 رکعت خوانید. و در این باره یکی سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم، دیگری 20 رکعت از حضرت عمر است که تمام صحابه ها به این اجماع کردند و این رو هرگز یگانش رو بدعت گفته نمی شود. کدامش رو خواندید هم ثوابش رو میگیرید. و در تراویح مهم این است که خشوع و آرامی و
حضور قلب با الله باشد. و زنها هم مثل مردها میخوانند بعد از نماز خفتن وقتش شروع می شود تا بامداد. در خانه خوانید هم می شود، در جماعت خوانید هم می شود، در خانه با زنها جماعت خوانید هم می شود که اگرچه در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه جماعت زنها مکروه است، اما در کتابهاش میبینید که میگویند امام زنها در مابین می ایستد، یعنی این رو باطل نمیگویند. بهترش تنها خواند اما جمع رو گناه نمیگویند، ناخوش کاری خوب نیست میگویند. اما در ما روایت های صحیح هست که در کتاب مغنی میتوانید پیدا کنید از حضرت عایشه و دیگر زنهای پیامبر که زنهای پیامبر جماعت نماز میخوانند. برای همین زنها جماعت خوانید هم میشود، امام در مابین می ایستد. تنها خودتان خوانید هم میشود، به مسجد رفته خوانید هم میشود که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم زنها هم به مسجد میرفتند. اکنون عیناً مثل مرتا 2 رکعت میخوانید سلام میدهید، 2 رکعت میخوانید سلام میدهید و شما میتوانید یا 20 رکعت خوانید یا میتوانید 8 رکعت خوانید. یک دعای مخصوص در تراویح وجود ندارد که شما حتما باید همان دعا رو خوانید. و تسبیحی که در بسیار مسجدها در تاجیکستان میگویند اساساً یگان دلیل هم ندارد و عموما در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه اگر به کتاب اختیار نگاه کنید میگویند شما 4 رکعت نماز میخوانید و یک کم تراویح از کلمه ترویح، یعنی یک کم استراحت میکنید بعد نماز را دوام میدید. حتی در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه هم مخصوص یک تسبیح ندارد که بعد از هر 4 رکعت خوانده شود. عموما ذکر کردید یا کسی کمی امر معروف کرد که در بعضی از مساجد دولت های مسلمان کمی امر معروف میکنند یا خود همتون آرامانه صلوات گفتید یا عموما کمی استراحت کردید و باز دوام دادید، هم اگر جماعت خواندید باکی ندارد. پس تراویح زنها از تراویح مردها هیچ فرق ندارد. میتوانید از شوهرتان هم پرسید که چگونه تراویح میخواند، عیناً همون گونه میخواند. و چه خیلی گفتم عزیزان، مهم در تراویح آرامش است، مهم دانستن قدر این نمازها هست که میرود و دیگر 1 سال بر نمیگردد. مهم اخلاص شما با پروردگار است که چگونه نماز خوانده ایستادید. و در نزد کل علما اگر 2 رکعت تراویح خوانید هم کافی است، 2 رکعت 4 رکعت خوانید هم. پیامبر لیکن همیشه 8 رکعت میخواندند و حضرت عمر بعدن اومدند و مردم رو به امامتی و به ابن کعب رضی الله عنهم اجمعین گفتند 20 رکعت خوانید و سپس همه به خانه رود که تا سحر دارید اینجا در مسجد می نشینید. پس شما می توانید کمترینش خواهرانی که کودک میده دارند یا کار بار زیاد دارن می توانید حداقل 2 رکعت تراویح خوانید، حداقل، یا می توانید 4 رکعت یا می توانید از آن زیاد، لیکن تراویح رو ترک نکنید. در ماه رمضان با تراویح تماما ثواب و اجر و پاداشی دیگر دارد. و این چنین تراویح وقتش شما می توانید بعد از خفتن تا بامداد پیش از سحر هم برخیزید و یک چند رکعت تراویح خوانید. این بود عزیزان از صحبت کوتاهی من همراه شما. انشالله باز درباره دیگر مسائل مهم در ماه رمضان در موضوعهای دیگر همراهتون صحبت میکنم. در پناه الله یگانه باشید. در ماه رمضان دعا کردن در حق هم دیگر رو فراموش نکنید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.